درود، وقتتون بخیر. امروز سه‌شنبه 24 دسامبر 4 دی ما در خدمتتون هستم. ما توی کانال تلگرامیمون شب یلدا یه سورپرایز بزرگی واسهتون رقم زدیم. یه بازی تلگرامی درست کردیم که میتونه واقعا با بازی‌های تلگرامی خارجی رقابت کنه، مثل همسه، مثل تپسواب. واقعا که میگم یعنی به حدیه که شما اون همه اونجا بازی کردید هیچ نصیبتون نشد، اینور میتونید بازی کنید و یه چیزی به دست بیارید، حالا چه مالی، چه دانشی، چه از همه لحاظ میتونید سود کنید. حتما برید توی کانال تلگرامیمون عضو بشید، لینکش توی دیسکریپشن چنل هست. اگه پیدا نکردید کامنت بذارید واسهتون میفرستم، یا اصلا برید توی تلگرام سرچ کنید دونر نویگیتور، چنلمون میاد، بزنید دونر نویگیتور بات هم اسم بازی میاد و میتونید برید اونجا بازی کنید، تسکا رو انجام بدید. ماهانه ما اونجا قرعه کشی داریم، نفرات برتر بهشون جایزه نقدی دریافت میشه بدون اینکه حالا صبر کنید یا بخواید منتظر چیزی باشید. الانم که بازار تعطیله، پس این فرصت طلایی از دستتون نپره، برید استفاده بکنید، آموزش ببینید. حالا اگه سرمایه‌ای ندارید، یه سرمایه واسه خودتون جمع کنید، چه بیاین توی کریپتو سرمایه گذاری کنید، چه سرمایه بشه واسهتون توی فارکس مثلا بخواید تریدی بکنید، برید استفاده رو بکنید. یه راه ارتباطی بیشتری هم بین من و شما میتونه اتفاق بیفته، میتونیم با هم صحبت کنیم، نظرامون رو با هم به اشتراک بذاریم، تحلیلامون رو با هم به اشتراک بذاریم، کلی عشق و حال کنیم دیگه، از بازار لذت ببریم، در کنارش هم سودی بکنیم. برم تایم هفتگی طلا رو بررسی کنم. اخباری هم که نداریم، اتفاق خاصی هم که نیفتاده. بریم ببینیم ما هفتگی طلا چجوریه. من این خطا رو آپدیت کنم. این هفته لولای خوب هفتگیمون اومده پایینتر. سقفی که داریم فعلا واسه طلا شده همراستای سقف هفتگیمون و فلت تنکانسن. خب توی هفتگی فلت تنکانسن قاعدتا یه فلت مهمیه واسه ما، پس شکستش برای تایم هفتگی واسه ما شکست قوی و سختیه. اینو باید در نظر داشته باشید که ما وقتی بخوایم بشکنیم باید شکست خوبی داشته باشیم، پرقدرت بشکنیم، پرقدرت بریم بالا که بتونیم ردش کنیم و مثلا لول بالاتر ببینیم. فعلا جایی که گیر کردیم اینجاست، تقریبا محدود 2607 میشه که این ما اینجا منتظر موندیم بخوام ببینیم حالا لول پایینتر رو بشکنیم. پس آقا فعلا چیزی که بتونیم در نظر داشته باشیم واسش اینجا که هستیم، ADX که قدرت نداره، DI ها هم که تقریبا دارن سمت هم حرکت میکنن، انتظار کلاس نزولی هم میتونیم داشته باشیم. بلند مدت طلا بلند مدت آنچنان مساعدی نیست که مثلا بگیم میتونه نزولی باشه. شرایط بر نزول هست ولی خب شرایط اقتصادی و سیاسی کم پیچیده است این چند وقت. انتظار من اینه که بعد از کریسمس، بعد از حالا سال نو، ما روی طلا حرکت سودی داشته باشیم، همچنان روی نقره هم به همین صورت باشه حرکت سودی داشته باشیم. توی تایم هفتگی ثبات روند رو داریم، افلت شده، قدرت روند رو نداریم آنچنان، ولی قدرت روند هم چیزی نیست که مثلا بگیم صفر، داریم ولی کمه. اصلاحی که داریم انجام میدیم به نظر منم میتونه اصلاح زمانی باشه، اصلاح قیمتی بعد از شکست 2588 میتونه اتفاق بیفته که قیمتی بخوایم یه اصلاحی داشته باشیم تا مثلا محدوده های 2164 تا که محدود زیادیه میشه مثلا پایین بیاد. لول بالاترمون هم که با خط نشون داده شده اینجا واسهتون. فعلا تایم هفتگی دید نزول داره بهمون میده، یه جور سقف و کف پایینتر داره واسمون شکل میده، به شرط اینکه حالا ما بخوایم دید نزولی هم بگیریم و بشیم. تغییر چارت بعد از شکست اینجا که با خبر نرخ بهره بود که همه رو تقریبا میشه گفت شوکه کرد، همه که نه، حالا اون کسایی که در جریان بودن شوکه شدن، کسایی که میدونستن شوکه نشدن. اینجا آنچنان تغییر نکردیم، ما انتظارش داشتیم، با تایید زمان اینجا کردیم، اینجا فیکش هم کردیم. فیک یعنی خلاف روند اومدیم اینجا هم پرش کردیم، تقریبا دیگه اومدیم خلاف روندمون رو پرش کردیم. فعلا توی روزانه داده آنچنانی بهم نمیده، گپ بین 60 93 برقراره. اسپن بی فلت، اسپن آ داره میره اسپن بی فلت کراس کنه. خب قدرت روند سودی نداریم چون جفتشون به سمت هم حرکت نمیکنن، یکی داره فقط حرکت میکنه. از طرف دیگه کراس تنکانیکیجن داره نزولی اتفاق میفته، چینش گارد 60 93 سودیه. حالت آنچنانی نداریم که بخوام مثلا بگم روزانه آره به این دلیل میتونیم فلان اتفاق رقم بزنیم. اینجا مثلا یه فلت شبیه مثلا یک برخورد داشته باشین، دید آنچنانی نمیده واقعا. الان که بازار خوابیده هم که هستیم دیگه، آنچنان چیزی نداریم که بخوام مثلا فرصتی بگم الان هست که بخوایم رقم بزنیم. تو روزانه حالا تایم پوینتر می‌بینیم، دونه دونه چک می‌کنیم. پس اینم در نظر داشته باشید آقا، روند کلی طلا سودی هستش. اینا حرکات نوسانی بوده که انجام دادیم، اینجا که توی اپ بودیم که نوسان بوده، اینجا خبر اومده نوسان داده. این کندل هم که یه دونه شاپ می‌ریختیم، یه دونه شارپ می‌ریختیم بعد همشو برمیگشتیم، باز یه چند تا شارپ ریختیم، تو دو تا کندل شارپ ریختیم باز همشو برگشتیم. اینم دیگه آقا در نظر داشته باشید که یه همچین مواردی هست و نمیشه مثلا خورده گرفت یا مثلا کاریش کرد. ADX هم که قدرت نداره، DI هم که قدرت ندارن. 2 هفته هم که تعطیلین، تقلق یه روز تعطیل، 2 روز تعطیل، دوباره فردا به کار میان دیگه. بس صبر کنیم این یه
یکی دو هفته رو، ولی هفته سومش هفته مهمیه. من حالا به مرور واسهتون میدم هفته سومش هفته به شدت مهمیه. پس اینم از روزانه 4 ساعته هم بخوام برم نگاه بندازم ببینم از دیروز چه تغییری کردیم، امروز میتونیم چه تغییری داشته باشیم که ممکن تغییر آنچنانی نداشته باشیم. دیروز اینجا سقف و کف رو در نظر بگیریم، وسط سقف و کف دیروزیم، یعنی نردش کردیم. شرط حالا ما میتونه اینجوری باشه، اینجا اینو در نظر بگیریم، من بیام اینجا، آره اینجا که مال دیروزمون هست، من سقف و کفش رو در نظر بگیرم. اگه بخوایم محدود رنج مثلا در نظر بگیریم، بعد از رد کردن سقف و کف شاید یه حرکتی بزنیم. ما میگم شاید، چون بازار الان تعطیل، هیجان نداریم، قدرت نداریم، خبر نداریم، شاید الان حرف من. فعلا کندلا دارن توی خطوط تنکان کیجن بازی میکنن. اپ به شدت کلوف شده، اسپن بی فلت شده، اسپن آ هم فلت شده، 63 93 هم فلته. اینجا محدوده همچنان برقراره. چقدر اینجا فلت ها رو ما داریم میبینیم که در راسته هم دیگه قرار گرفتن. رد کردن اینجا و بستنش، شکستش رو به بالا ما رو مثلا میشه تا محدوده های دوباره این سقفه یا بالاترش حمایت کنه و هدایت کنه که بخوایم حرکت داشته باشیم. فعلا به خاطر این فلته، به خاطر کلفتی ابر، ما میتونیم این انتظار داشته باشیم کندلا اگه حرکت سودی هم بزنن، بیان مثلا اینجا بازی کنن، اینجا رنج بزنن، نهایتش نه بیان اینجا رو بشکنن، ولی نه اون شکست که ما انتظار داریم که بخوام بتونیم راحت پوزیشن باز کنیم، بشکنن رو پایین برن. اگه پوزیشن داد که داد، ندادن مثلا ما فشار به خودمون نمیاریم که اذیت کنیم خودمون رو واسه باز کردن پوزیشن. این هم در نظر داشته باشید. اگه اینجا شکست دیگه بگردید پیدا کنید، سخت ممکنه اینجاها دیگه موقعیت گیرتون بیاد. تا قبلش هم که بهتون گفتم دیگه، این هم که میگم منطقه دیروزه، میشه لول رو تغییر داد، میشه جابجا کرد، ولی فعلا آنچنان خاصی نداریم. قدرت توی 2 ساعته در ADX وجود نداره. دی آی ها دارن با هم بازی میکنن، دی آی هم قدرتی ندارن. کراس تنکان کیجن سودی برقرار شده، اینجا باز دوباره نزولی شدن. ابر میخواد سویچی انجام بده. سویچ ابر اگه سودی باشه، بخوان خط 63 و 93 هم بیان یک کوچولو جلوترش حرکت کراس سودی انجام بدن. ما فرصت اینو داریم که بعد از شکست همین سقف دنبال موقعیت باشیم، به شرط اینکه قدرت وارد بازار بشه. من برم پیوت پوینت هم آپدیت کنم واسهتون. پیوت پوینت سوم، چون الان بازار قدرتی نداره، روندی هم نداره دیگه، مثلا وای نستید پیوت پوینت سوم، استاپ کوچیک، تارگت های کوچیک، سودای کوچیک، معقولانه دیگه، در حدی که مثلا تا حد مثلا پیوت پوینت 1 یا مثلا 1.5 پیوت پوینت در نظر بگیرید. خیلی مثلا منتظر نمونید که مثلا بره پیوت پوینت 3 را بزنید، چون الان قدرتی نداریم، روندی نداریم. تا 2 هفته همینجور هستیم. بعدش اخبار به شدت مهمی هست و بازار رو پرقدرت میخوان حرکت بدن بعد از اینکه حالا تعطیلیاشون رفتن و برگشتن. فعلا میگم این سقف و کف دیروزیمون بوده، اینا هم خطوط پیوت پوینتمونن. الان ما وارد گپ تنکان کیجن شدیم، توی ابرم که رفتیم نوسان زیاده، کراس سودی نزولی 63 93 اتفاق افتاده، خلاف جهت هم دارن میرن، برگشت روندی رو داریم. این برگشت روند اینه که حالا یا میشه کندلا سودی شن با شکست اینجا، یا میشه مثلا کندلا نزولی شن بیان مثلا حرکت پایینتری یا بزنن. دید نزول بخوام مثلا داشته باشم که بعد از همینجا دید سودمون این خط زرد رو در نظر بگیرید، ریسکی بخواید مثلا پوزیشنی باز کنید با در نظر گرفتن همه شرایط. ADX قدرتی نداره، دی آی ها کراس نزولی انجام دادن، ولی باید منتظرمون تا تاییدیه‌اش رو بگیریم، بعداً مثلا بخوایم حرکتی بزنیم. تارگت هم که واسه نزول این دو تا جا نهایتا خیلی بخواد بره، مثلا تا این کفه بخوایم دوباره یه حرکتی داشته باشیم. واسه لانک هم که بعد از مثلا اینجا میشه این پیوت پوینت رو در نظر گرفت. فعلا هم داخل ابریم، اسپن بی یکم شیب داره، اسپن آ فلت، کراس نزولی صورت گرفته، بعد بیان کراس سودی برقرار کنن. جای مناسبی فعلا توی 1 ساعته هم نیستیم. اینجا فلت اسپن بی، فلت خط 93 میخواد صورت بگیره، شاید هم نگیره. فلت 63 هم داریم، فلت کیجن هم داریم. جای مهمیه. نوسان هم که میبینی در روند نزولی کندلا سبز زیاد بودن، در روند سودی کندلا قرمز زیاد بودن. قدرت نداریم، دی آی هم به همین صورت قدرتی ها به ما نشون نمیدن. بخوایم حرکت روندی هم نگاه کنیم، اینجا سقف و کفایی که داریم میزنیم اینجا دیگه رنج شده. سقف و کفا دیگه اینجا مثلا همسان بوده، سقفا نزدیک به هم بوده، کفا هم تا اینا دو تا کف در نظر بگیریم که این یک کفه. روند فعلا نداریم تو همه تایم رو به همین صورته. ابر قرمز، توی کوتاه مدت دید نزول داریم، بلند مدت دیدمون نسبت به طلا سعودی هست. منتظر باید موند نسبت به شرایط اقدام به
باز کردن پوزیشن کرد. فعلا هم جهت آنچنانی نداریم، جهتمون فعلا بیشتر روی نزول تا صعود. اینو در نظر بگیرید، کوتاه مدت بیشتر روی نزول تا صعود تا بیاد خلافه ثابت بشه. 15 دقیقه هم برم یه نگاهی بندازم اینجا، خب ممکنه فاصله زیاده مثلا دیر بشه، واسه همین اینجا رو بهتون سیگنال دادم. زودتر واسه نزول نه، واسه صعود هم خط زرد اوکیه. کراس خطوط سعودی صورت گرفته، ابرامکس سعودی از چین شکار خطوط سعودی هست، ولی کراس تنکان کیجن نزولیه. ما داریم به پایین حرکت می‌کنیم. اگر از اسپن بی و 93 حمایت نشیم، رو به بالا حرکت نکنیم، میتونیم رو به پایین بیایم و بیایم بشکنیم، موقعیتمون رو باز کنیم تو 5 دقیقه یا 15 دقیقه اگه موقعیت داد. اگه نه که اینجا سیگنال دادم و میتونیم رو بالا بریم. این چون خلاصه یه تحلیل طلا. برم کوتاه هم دیکس های نگاه بندازم. واسه ایندکس دلار هم اینا دیگه اعتبارشون رو از دست دادم. واسه ما حرکتمون رو داشتیم. روزانه بخوام برم، اینجا سقف شکسته شده. من خطوطم آپدیت کنم. اینجا سقف شکسته شده. خب ما الان ماهانه رو در نظر میگیریم چون هفتگی تازه باز شده. سقف اینجا شکسته شده، ولی اتفاقی که اینجا واسه ما افتاده اینه که ما حمایتی نداریم از طرف خطوط، حمایتی از طرف اسپن بی، اسپن آ که میشه کومو، حمایتی از طرف خطوط 6393 از طرف تنکان کیجن نداریم، قدرت نداریم. شاید اینجا مثلا بگیم قدرت، ولی داره همسان زده میشه، قدرتی نداریم، پس حمایت آنچنانی نداریم واسه DXY. پس باید منتظر بمونیم تا اینجا تاییدیه‌شو بهمون بده. من میخوام اینا اشاره کنم که ما اینجا قدرت نداریم، یعنی شاید سقف زدیم رفتیم بالا، ولی احتمال ریجکت شدنش به شدت زیاده، حالا احتمال اصلاحش به شدت زیاده، چون که حمایت نشدیم، یعنی خطوط نرفتن همراهی نکردن. برگشتش هم اگه حمایت نشه، زود هنگام حمایت نشه، مثلا از تنکا حمایت نشه، حمایت‌های بعدیش اینجاست و بعدش هم که نزولی میشه، که باز میگم بعد مثال شرایط چه که الان خیلی نمیخوام وقتتون رو بگیرم که بخوام تحلیل کنم، چون فرصت آنچنانی نداره. روزانه فقط میرم لول رو آپدیت میکنم که فقط داشته باشیم. واسه روزانه اینجا بریم اوکیه، اگه مایل بشیم بریم اوکیه. شورت هم بخوام چیز کنم، واسه شورت اقدام کنیم، جایی من پیدا نمیکنم آنچنان. اینا رو برم بگیرم پاک کنم دیگه، چارت خلوت‌تر کنم. واسه شورت هم همین جاهایی که بهتون دادم، این سقفه و این چفه یه لول مهمه که مثلا بخوایم حرکتی داشته باشیم توی یک ساعت زود هنگام ترش، مثلا اینجاها میشه، اینجاها زود هنگام. ولی ببینید اصلا ADX رو نگاه کنید، آخه DI رو نگاه کنید، نیست آشاره، نیست، زور نزنید ملکی. این شد تحلیل طلا و DXY ایندکس دلار. امیدوارم روز خوبی پیش رو داشته باشید، هفته خوبی پیش رو داشته باشید. از همینجا هم سال نو میلادی ها بهتون تبریک میگم پیشا پیش. اگر هم از تحلیل خوشتون اومد حتما لایک کنید، اگر نظری انتقادی دارین توی کامنت ها بنویسید، اگر هم کلا تحلیل خوشتون نیامد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.